رفقا سلام. یکی از ایرادهای رایج و خطاهایی که بسیار در ECU ثبت میشه خطای عدم ارتباط با سیستم ایموبیلایزر هستش. یه وقتایی هست شما در هنگام روشن کردن خودرو با مشکل مواجه میشید و هرچی استارت میزنید خودرو روشن نمیشه. تو این حالت ممکنه ایراد از سیستم ایموبیلایزر خودرو باشه. توی ویدیو سعی کردم سیستم ایموبیلایزر رو شرح بدم، چطوری کار میکنه، دلایل خرابی اون چیه، علائم خرابی اون چیه و همچنین این خطایی که ثبت میشه رو دلیلش رو با هم دیگه بررسی میکنیم. خب رفقا ببینید، سیستم ایموبیلایزر یکی از مهمترین در واقع سیستم های ضد سرقت خودرو است که وظیفه اون جلوگیری از در واقع روشن شدن موتور توسط کلیدهای غیر مجاز در واقع ضد سرقت هستش. ببینید ایموبیلایزر چطوری کار میکنه. در یک سیستم ایموبیلایزر معمولا 4 تا بخش وجود داره. یکی چیپ ترانسپوندره که داخل سویچ قرار داره، همون تگ، یه تراشه کوچیک بدون باتری هستش و در واقع داخل سرکلیدی یا ریموت قرار میگیره. دو حلقه آنتن که دور مغزی سویچ قرار میگیره و هنگام باز کردن سویچ امواج رادیویی ضعیفی ارسال میکنه. واحد ایموبیلایزر یا همون نود در واقع مربوط به ایموبیلایزر که کد دریافتی از کلید رو بررسی میکنه و 4 ECU موتور که اگر کد صحیح نباشه اجازه جرقه زنی و پاشش سوخت رو نمیده. اگر هم که کد اشتباه باشه موتور روشن نمیشه یا چند ثانیه بعد خاموش میشه. روند روشن شدن خودرو اصلا چجوریه؟ ببینید، سویچ رو که باز میکنیم آنتن ایموبیلایزر چیپ داخل کلید رو فعال میکنه، کد کلید خونده میشه، این کد به ECU ارسال میشه، ECU کد رو با کدی که ذخیره شده مقایسه میکنه و در نهایت در صورت تطابق موتور رو روشن میکنه. حالا علائم خرابی سیستم ایموبیلایزر چیه؟ ببینید، بعضی موقع خودرو استارت میخوره ماشین ولی روشن نمیشه. رایج‌ترین علامتش کی؟ دو، روشن شدن و خاموش شدن موتور بعد از چند ثانیه هستش. یعنی موتور روشن میشه اما ECU اجازه ادامه کار رو نمیده. 3، چشمک زدن چراغ ایموبیلایزر هستش. تو خیلی از خودروها علامت کلید یا قفل روی صفحه کیلومتر ظاهر میشه. 4، روشن نشدن پمپ بنزین یا انژکتورها که تو برخی از در واقع ECU ها، تو برخی از مدل های ECU مدار سوخت قطع میشه. اما قطعاتی که خرابی اونها باعث ایراد ایموبیلایزر میشه چیه؟ یکی چیپ داخل کلید، 2 حلقه آنتن دور سویچ، 3 یونیت BSI یا BCM، 4 ECU موتور، 5 سیم کشی بین ECU یا BSI و 6 ضعیف بودن باتری هستش. البته تو برخی خودروها این اتفاق میفته. حالا یه ارتباطی هم بین سیستم جرقه زنی و ایموبیلایزر هست که من دقیقا یک خودرو مراجعه کرد با همین ایراد، ویدیوش هم منتشر کردم تو کانال، لینکش رو بالا میذارم حتما ببینید. تو این ویدیو من توضیح دادم که چطوری سیستم جرقه زنی باعث میشه که تگ سویچ شناسایی نشه. بعضی مواقع نویز شدید ناشی از خرابی وایر، شمع معیوب، شمع نامناسب، کویل خراب یا اتصالات ضعیف بدنه میتونه در واقع اختلال الکترومغناطیسی ایجاد کنه و ارتباط بین ECU، BSI یا حتی آنتن ایموبیلایزر رو به وجود بیاره. در نتیجه ممکنه در واقع خود چراغچک روشن بشه، خطاهای ارتباطی، بعد موقع خطاهای نامفهوم تو دستگاه دیاگ ثبت بشه، خودرو روشن نشه و در واقع موقعیت شناسایی کلید به صورت موقت از بین بره. خب اما یک خطایی که در دستگاه دیاگ بسیار رایج هستش و ثبت میشه، خطای عدم ارتباط با ایموبیلایزر است. ببینید، زمانی که ماشین استارت میخوره و روشن نمیشه و اولین خطای ثبت شده خطای عدم ارتباط با ایموبیلایزر هستش، یعنی یک ایراد در سیستم ضد سرقت خودرو وجود داره و کد سویچ به درستی به ECU نمیرسه.
خب حالا این مشکل چجوری به وجود میاد؟ ببینید چند تا دلیل میتونه داشته باشه. یه وقتایی که سویچ به دفعات از داخل مغزی خارج شده باشه و بلافاصله داخل مغزی بذارید سویچ رو، بعضی مواقع باز و بسته شدن مکرر، بعضی مواقع هم اگر سویچ به مدت زیادی داخل مغزی باشه و بدون باز کردن سویچ اونجا قرار داده باشه، یعنی سویچ رو داخل مغزی یا مغز سویچ گذاشتید و حتی استارت هم نزدید، باز هم نکردید حتی سویچ رو، این مشکل به وجود میاد که توی این حالت باید سویچ رو از مغزی بیرون بیارید، در فاصله کمی از آنتن ایموبیلایزر که دور سویچ قرار داره نگه داریم تا حالت شناسایی ریست بشه و دوباره سویچ رو داخل مغزی قرار بدیم و سویچ باز کنیم. وقتی هم در آوردیم یه قفل باز و بست کنیم تو سویچ هایی که دکمه در واقع قفل درب ها روی اون هستش. در مرحله بعد اگر بعد از این کار باز هم خودرو روشن شد، باید از سالم بودن سویچ و تگ داخل اون اطمینان داشته باشیم. اگر تگ و سویچ هم سالم بود، باید سیم کشی ایموبیلایزر و ECU موتور بررسی بشه که تو این حالت در خودروهای غیر مالتیپلکس اینترکانکتورهایی که در واقع تو حالت توپی دارن و در سیم کشی هستن، این قسمت ها ببینید این توپی، این اینترکانکتورها هستش که در واقع وظیفه ارتباط ECU و ایموبیلایزر رو به عهده داره تو خودروهای غیر مالتیپلکس و طبق نقشه هم باید سیم کشی اینها رو بررسی کنید و از نظر سولفاتی شدن پایه ها و اتصال ضعیفشون بررسی کنید. اگر ایرادی در این زمینه بود اون رو برطرف میکنید و همچنین تست سیم کشی یا بیزر انجام بدیم و از سالم بودن سیم کشی مطمئن شیم. تو خودروهای مالتیپلکس هم که حتما باید با برنامه و از طریق نرم افزاری اول بررسی کنیم، بعد هم نقشه اون را طبق نقشه رله ها نوت های مربوط به اون رو بررسی کنیم و سیم کشی اون را هم مشخص کنیم. خب دوستان ممنونم که این ویدیو رو مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. این ویدیو هم برای دوستانتون بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.